لازمی با این دوستای گل برای نظر و نیاز خو انشالله در یک مناسب قیمت و بسیار میتر خوب مال از پیش آقا بگیریم که بسیار شمور خوب سرویس میده و بهترین قصاب میده که ببرین گوشت مش بوز مسخالال که این گوشت مش گارانتی حساب میده که نمی قص کیلو گفت همو قص کیلو هی برمونه 1 کیلو تاوبال شد. یگو کیلو انسانی موم اندازه نه 1 کیلو تا 1 مطلب کیلو بالش فرق نداره 7 کیلو 10 کیلو 5 کیلو فرق نمونه. السلام علیکم دوستای گل امید مونم که هر جای باشین خوش باشین آباد باشین در پیش فامیل خوب باشین دوستای گل ما امروز آماده پیش آقا که بسیار یک معتبر و معزز آدم است بسیار قابل احترام است برای ما دوستای گل آقا گنج آمادم که شما را مطلب تعارف کنم که آقا گنج چی میلاو میشه و در چی قیمت میلاو میشه و چی دیسکاونت و چی مطلب اوفر است در بابت ماه محرم آقای گل سلام علیکم. و علیکم السلام. آقا خوبین بخیرین؟ جوری بخیری سلامتی. شکر شما خوبین بخیرین؟ شاد و آباد باشین. جور باشین آقای گل. آقا از تمام اول مطلب کم تعارف کنین که شما مطلب ما نام سید حسین آقایا نواخان سوزنواز دسته ناصر آباد دیگه تا یک چند سال پیش رو بودم رگولر علی غیر حاضرم کم خاطری که خواهم پوره نمیشه تایم ندارم کم دور شدم علی بعضم دل مامونجی دماغ مامونجی است. آقای گل چند سال میشه مطلب گنج شما را؟ ما در 2020 شروع کردم ایدر جان امروز ماشاءالله 2025 اینمینجی رزق حلال کمایی منی برای اولادای خود کوشش منی که یک مال خوب مردم را بدی باز نه د طول مزرم انشالله نه د نرمادگی شي دوکا فرادی چیزا د کتابچه زما دنیا شاید بیشتر سمره دوکا و فراد د کتابچه زما نوشتنیه حق حلال خداوند نقصان داد فایده داد مر از طرف خداوند قبوله و د قصه نقصان شم نیم د قصه فایده شم نیم یعنی تایم پاسه روزگار حق حلال مخری صفا سوتره نه خاص کر سیاسرار مردم بازی میده که اونا نمیفهمد در نرمادگی شی ما قرار نمونم یا پیر گوسپندار میده در طول مول ما قرار یاد ندارم ترازوی ما چک کن بیرین 40 کیلو بیرین 50 کیلو وزن بیندازین در گردن چی باز ترازوی دیگرم چک کن در ترازو ما نمیزنم انشالله نزدم بله که بله گوسپند 5000 10000 2000 هر چند نقصان کردم در طول نزدم. آقا مطلب شما ماشاءالله تیچر هم بودین هستین یا ریتایر شدین؟ علم هستم در چوتیم. خب ماشاءالله آقا شما مطلب چطور منیزی فیلدی گنج آمدین؟ منی فیلدی گنج یه خو شوق از بود ما ایوان دوستم از ریزگی کفتر بازی مرغ بازی کوک بازی هر کار کردی گوسپند بازی بوز بازی دیگه یک رزق حلال سنت محمدیه رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم گفته فقر و مفلسی مت حیوان د خانه خبیلن حیوان نگاه کن انشالله فقر و تنگ دستی کست دور میشه بعضی پاک حلال مال است از طرف خداوند عالم یک تحفه یک نعمت خدایا مفخر بنی کی دی منیزی کارم دیم. خب آقای گل مطلب برای محرم برای عاشورا چیه گو خاص این گوسپند هم است بوزم است نوجوان جور تیار نه ناجور نه دیگه دو دندان زیاد 4 دندان زوبال نه گوسپند دارم نه گوایم هم 2 دندان کیرا یا 4 دندان گوسپندام 2 دندان کیرا خسی تمام است انشالله در مناسب نرخ میدیم از ولانی یک دروغ بگویی گوسپند اگه 20 کیلو ما بگویی 30 کیلو یا 30 کیلو ما بگویی 40 کیلو او قرار مایت ندارم اما که در سماج مایا یک کم بیش تجربه پیدا کرده کمی 30 کیلو را 30 کیلو مگم ام پیسه دو 30 کیلو رو میگیرم کوشش نمونم که پیسه 32 33 کیلو رو بگیرم. خب آقا گنج خو زیاد است مطلب در مریاباد باز شما مطلب چی اگو خاص چیز میدین که مردم و دیگه گنجار نره بای پیش شما و صلاح هر کس نصیب خو بخوره ما خو اینجا هستم اگر همینجی برادرای ما باید بهترین خدمت بشین و خوارا و مادرای ما باید عزت ما یا ناموس ما یا احترام شمونی دیگه کوشش کنم که خوب سرویس کنم برای مردم. خب آقا پیش ما مطلب مختلف
نه منیز نه مختلف قسم میسم داره یا نه مو بوز و گوسپند تنه नहीं मैंने गोस्पंदा माया लेडी मेंगली पिंदरानी फिरकानी मसलन बलूची शिनवारी तुर्की उमरजे मो जो दुम्बा वाला ज़्यादा कोशिश नम नहीं की प्यारी चल बर्दो मजबूत दुम्बा ना मुखरा ज़्यादा चर्ब ना मुखरा कोशिश मैंने कि मलाई बलूच साइड अबेरी उना दुम्बा इश्कामा خو نه مطلب دنبه نداره दुम्बा दरा कम बेश दरा या ये न दरा या कम बेश दरा خو कला दुम्बा वाला इश्मोन मेरे خو آقا منیز بوز چی حساب آقا बुज बुजाई कोई मस्ता बुजाई फैंसी मस्ता हर दो किस्म हर माल की उनकी मोतो नहीं कि वारा दश तमूर बाल कर दम यारी पीरी बदबू ना यार माँ خو گاو مست آقا गाव बिस्यार गवाया خو اونا تمام از خودون شما हाँ नो अस्त कलो गवाल माशमोर गवारम निशान में خو بخیر بخیر خو دوستای گل همونطور که آقای گل گفت که بسیار مناسب قیمت شمار میده و بسیار میتر خوشمزه گوشت داره اینا چرکینا دنبه کم داره و قسمایش خو آقای گل که شما گفت که چی قسم هست پیش است نه آقا شما سرویس قصاب و غیره میدین हाँ कसाब दखाने खबर लाल ना दवंजी हलाल मनी दही हलाल मना मिंज हलाल मनी सफा सुथरा गोश्त तैयार कर दबी خو آقا پیش گواه یک چکر باری ब्या बस गवा बोल आली गज बेहतरीन गवा خو دوستای گل همونطور که آقای گل گفت که پیش مو گو هم است آقای گو مطلب مختلف قسم داره یا نه गवम पंजाब वाला है सिंध वाला है बस अनेजी अजी नस्ल बलूचिस्तान नाड़ी दिगा दिगा उनास गवाई नाड़ी मस्त ये मुल्तान वाला गवा दिगा अभी टाइम पेश में पंजाब बलूचिस्तान मालस्ता काउ خو اینا نام هم داره مطلب یا خالی می ना قسم गवा شي दिगा पंजाब و بلوچستان मुल्तानी शू पंजाब वाला सिंध वाला शू या तरपारकर वाला या इनार खुदम शस्कोत को मुख्तलिफ स्टाइल दरा मुख्तलिफ जसामत दरा मुख्तलिफ कोई खासियत दरा हर चीज़ खुदावंद अलग एक जुदा जुदा खासियत दरा ये मनीजी वो तो खास फ़र्क नहीं है गवा दिगा گوشت از نه فرق داره آقا بلوچستان و ملتانی मर्दों होगा कि नाड़ी के गवाही नाड़ी ना के चीज़ दरा शीरीना बस ख्याल अजमा के भी मुल्तानी गवाम खूब पंजाब वाला चुनी ना कचरा ना बुखरा خو اینا علاف والا इना तमाम द डेरिया निगाम शा द खाना निगाम शा इना कचरा खोर माल नहीं है माल कचरा खोर ते साइज ना मुना कलान नमश ماشاءالله आलू तरफ उन्हें गवाही दिखे शुमर निशान بری बिरो آقا ब्या आजम ब्या की तुम बेज हम जिस तरह बच्चे हैं तो माशाल्लाह गवार हर साइज गवास्ता कलान रेजा दरमियाना कलान और रेजा और दरमियाना हर किस्म गव خو گوسلم دارین دیگه آقا घोसला मस्तान همیش گوسلای د خیالی مگه एक घोसला या नोन ना तमाम घोसला यार मी दूध ना कलान मनीज ना दूध ना कलाना خو इन्हें तमाम घोसला यार खूब चाक चाक काबुली पुख्ता करना बिरयानी पुख्ता करना बेहतरीन शीरीन गोश्त ना दरा देखा मो कोशिश दरीम की इनार द तोलम में दम द सटियम में दम خو बस माँ जिम्मेवारियम में गिरम अगर माँ मसलन ज़्यादा पैसा गिरता हूँ तुम बुरा तोलम करना ईशम गारंटी में दम की ज़्यादा पैसा ना मिगिरम इंशाल्लाह خو तोल में था ना जलाल बात तोल करना तो करना कि माँ ज़्यादा पैसा गिरता हूँ मैं कम गिरता हूँ صحیح چون گو فامیدو مال فامیدو گو گوسپن وزن فامیدو بسیار سخته بسیار برادرای از ما ساده مردم دروغ میگه 30 کیلو رو بگه 38 کیلو یا آها 20 کیلو رو بگه 27 کیلو یا پیسه وزن زیاد بگه پیسه زیاد میره که حلال بنا گوشت کم برو ده کیلوی 28 23000 بخی بلش مفته از ما ان شاء الله تو نمونی خو اگر 30 کیلو یا 30 کیلو اگر 40 کیلو یا 40 کیلو دروغ نمیگم یعنی گوا برادرها خریدا مومنین کو کلو سودا کدوم خو ماشاءالله ماشاءالله بعضی از دربار خدا ان شاء الله امیدوار هستم که مزیدم دوستا برادرها ولی ما اعتبار کنه بایا گاو ما بخره و بهترین قصاب ما یامونم بهترین قصاب که هر برای روش تیار کنه برای بریانی برای قابلی برای ترکاری بهترین قصاب بهترین سرویس بخیر ان شاء الله یعنی گاوها را سیل کن ماشاءالله دوستای گل من شما را ادرس هم نشان میدم لازمی آماده اینجا
برای نظر و نیاز خو گوسپند بگیرین و در بسیار مناسب قیمت همونطور که آقای گل گفت زمواری میدیم زمواری انشالله که آقای گل گفت زمینواری میده و بس گارانتی والا ایدر خود تو من میشناسی که ما یک آدمی بالکل آقای گل راستگویم نه منافقت یاد دارم نه صحیح میگین حرام خوری یاد دارم صحیح میگین ما حرام بخورم در دفتر برو بخورم اینجا چی کنم صحیح میگین بالکل آقای صفا سوتره بشی شب و روز دیگه خواریم نی برای حرام خوری ما اینجا نم خدا نخواسته صحیح میگین ما کوشش امیر داریم که برادران را خارا و مادرها که اینجا ما اول خو عزت احترام شکنی عزت بدی احترام بدی باز یا خوب سرویس بدی خوب مال خوب جوان فهمیدی ناجور ماجورش ما این سودا نمونم یا تقسیم منم نظر منم یا که در بازار در گنج ریم آها در یه علاقه ما سودا نمونم ناجور خو صحیح یار بسیار خوب گپ زد آقای گل که مطلب آقا اگر خدا نخواسته برای حرامخوری مو بود آقا د دفتر خو حرامخوری میکرد چی د اینجی رزق حلال مطلب او کار دفتری یادم دارم شاو روز اینجی بیا مهنت کو حساب کتاب کو دشت خدا دزی گرمی دزی چیز ده یخیشم بوده اینجا گرمیشم بوده صحیح صحیح من حرام خوری نکردم دنیا خودم چون گواهی که نه حرام خور هستم نه انشالله منم همون روز که حرام نیت کنم از روز ملک الموت پلی ټوپ کنه مرا قبض رو کنه صحیح میگین صحیح خدا نگاه کنه شما را آقای گل دوستای گل ما شما را نال ادرس شم نشان میدم اونو چیزارم بگیرم ادرس از نه است بالکل اونو موسی کالج است بالنه را ترمینال است از ترمینال تا که مای پیشتر اون لبا موسی کالج ای لبا همدن وابدا این لبا وابدا شما را نالی پوستری آقا گنج هم نشان میدم که پایین بخیر برزه نمینج دایرکت ماشاءالله گواره وشمونین دایرکت این آقا گنج لازمی باین دوستای گل برای نظر و نیاز خو انشالله یک مناسب قیمت و بسیار میتر خوب مال از پیش آقا بگیریم که بسیار شمور خوب سرویس میده و بهترین قصاب میده که ببرین گوشت ماست بوز مسخالال که این گوشت ماست گارانتی حساب میده که نمی قص کیلو گفت همو قص کیلو هی برمونه 1 کیلو تاوبال یگو کیلو انسانی مو اندازه 1 کیلو تا 1 کیلو بالش فرق نداره 7 کیلو 10 کیلو 5 کیلو فرق نمونه آن کیلو 2 کیلو خو مطلب 2 کیلو نه 1 کیلو 1 کیلو 1 کیلو خدا نخواسته تاشو نه یا بالش نوشی جدا گوا ایر ما داونم پرفکت خو الله صحیح میگین ذات صحیح پروردگار انسان کمزوره بالکل آقا که ما ایرم گم که ما 35 گفتم 35 ممکنه 34 نه ممکنه 36 نه صحیح کیلو 1 کیلو مطلب آقا گفت که تاوبال مسئله نیه خو دوستای گل د اخر ویډیو کدا آقا خداحافظی نو آقا خدا شمار نگاه کنه جور باش بچه خدا قوم ملت نگاه کنه دا د کاروبار چون برکت بیده انشالله خداوند عالم این محرم را ده تمام د حفظ زمان خدا باشه جور و سلامت باشه در سری دنیا کی جلوس و آزاداری موشه خدا اونر نگاه کنه جور بشین آقای گل یار دوستام تر شما وشمونین دوستام ده برای خریداریم و کاریگرایشی آقا بسیار زیاد تشکر خوش باشین آباد باشین انشالله یک جان تشکر آباد جور باشین خداحافظ خداحافظ